کلید تمرین 48. 1. هواپیما پس از 38 دقیقه پرواز به آرامی به زمین نشست. 2. یکی از بچه‌ها هنگام بازی به شدت به زمین خورده است. 3. سفرعلی به آهستگی لباسهای خود را از تن درآورد و آتش زد. 4. مسافران به سلامت از قطار خارج شدند. 5. شما باید این کتاب را به دقت می‌خواندید. 6. ابن سینا بیماران را به رایگان معالجه می کرد. 7. روباه با خروس به نرمی سخن می گفت. 8. هواپیما به آسانی روشن شد و به سرعت از زمین برخاست. 9. لطفاً جواب نامه مرا زود بفرستید. 10. این کبوتران دیر یا زود خسته خواهند شد.